BBC فارسی، شبکه‌ای با اهداف خاص که از بودجه به ظاهر مستقیم وزارت خارجه انگلیس ولی به واسطه دربار سلطنتی انگلیس و کانون‌های شبکه‌های بهائیت و صهیونیست‌ها تغذیه می‌شود. من فکر می‌کنم امسال بتونیم بودجه بیشتری رو از باکینگهام برای بخش فارسی BBC جذب کنیم، چرا که توجه ویژه‌ای به این بخش وجود داره. این را مسئولان BBC فارسی و عملکرد تابلودار آنان در حمایت از فرقه بهائیت اثبات می‌کنند. اینجا اولین نقطه تماس بهایی هاست با سرزمینی که 80-90 سال بعد اسرائیل نام گرفت. در میان انبوه برنامه‌های جهت‌دار این شبکه برنامه‌ای پخش می‌گردد که BBC ادعا می‌کند فرصتی است برای مخاطبان، فرصتی که هرگاه در اختیار مردم قرار گرفت برای BBC عاقبت خوشی نداشت. من فقط میگم صدا خودتون بشنوید. گوشی این که امروز چه شاهدایی دادم، من خدمت شما عرض کنم که خیلیا امروز متفق القول بودن، چون BBC و انگلیس از این تجمع حمایت کرده و 2-3 روزه داره اینو پوشش میده، ما اصلا نباید وارد بشیم. من توی خیابون ولیعصر که میرفتم بازم زیر لب این شعار و مردم به خنده میگفتن BBC حیا کن، مملکت رو رها کن. بسیار خوب. اینکه کشور فلسطین تاکید میکنم، کشور فلسطین به عضویت یونسکو در البته که اگه بخوایم خیلی تکنیکی رفتار کنیم، فلسطین هنوز یک کشور به حساب نمیاد به طور رسمی. و سرانجام این تماس‌ها با دکمه سانسور و بایکوت پایان می‌یابد. متشکرم. اجازه بدین که بریم به سراغ علی در لندن. بای بای. علی از کردستان دارین، از حرفای بی ربط میزنین لطفا. این هم یک نمونه از آخرین نسخه سانسور BBC، اظهار نظر فردی در رابطه با ترور شهید احمدی روشن که به مذاق BBC خوش نمیآید. ایران مهد علم است، یعنی اگه که یکی از اعضای علمیش از بره مطمئن باشید مثل یه دشت خودرو سریع یکی دیگه جاشو میگیره. بسیار خوب عباس عزیز، متشکرم هستم. آری، انحراف از خط BBC مساوی می شود با قطع ارتباط. اما نیاز این جست رسانه‌ای به تماس‌هایی با نام شهرهای کشورمان و افرادی از داخل برای اینکه نشان دهد مخاطبانی در درون ایران وجود دارد، این روزها BBC را به طراحی مکانیزمی وادار کرده است تا پیش از اینکه شرکت کنندگان روی آنتن بروند حسابی تفتیش عقیده شوند تا مبادا برخلاف سیاست‌های انگلیس و BBC حرفی بر روی آنتن آنها بیاید. گاهی دین و مذهب شرکت کنندگان را تفتیش می‌کنند مثل این تماس. جامعه ما کلا همش تابوئه. در راست من تمام صحبتش بودی بیشتر اصلی در این تابوئی که به قول معروف شما وجود داره خود اصل خود مذهب است. حالا اگر از مذهب بگذریم و به قول معروف وارد مسائل خارج از مذهب بشیم، یعنی مذهب رو بتونیم کامل کنار بذاریم، یعنی در چه بحث منظور هست. و گاهی چیزی شبیه یک تست روانشناسی و دروغ سنجی است. خاطرتون از آخرین باری که دروغ گفتین که این بوده و چه دلیل بوده؟ اما این قضیه انقدر مضحک می شود که اپراتور ثبت نام برنامه در بیشتر موارد حتی از شرکت کنندگان می خواهد تا جملات BBC از زبان مردم جاری شود. مثلا اینجا اپراتور از شرکت کننده می خواهد تا به جای نظرش این جمله را روی آنتن بگوید. پیش از هر چیز بگید که چیزی برای شما وجود داشته و به قول معروف چه چیزهایی به شما تحمیل شده. و یا در این مورد اپراتور می‌خواهد تا شرکت کننده نقش یک دروغگو را برای پر کردن خلای برنامه ایفا کند. در واقع ما یه زنده میخوایم که بگه که دروغ میگه وقتی که توی روابطش دروغ گفته باشه و دلیل اینکه توی روابطش مجبور شده دروغ بگه رو به ما بگه. اما پس از اینکه این مکانیزم توهین‌آمیز شعور مخاطبان را هدف میگیرد، گویا دایره افراد شرکت کننده به شدت کاهش پیدا می‌کند. این را تحقیقات یک کارگروه رسانه‌ای در طول 9 ماه بررسی متوالی و صدها نفر ساعت کار اثبات می‌کند. به طوری که افراد شرکت کننده در تمامی برنامه‌های نوبت شما در بهترین شرایط و با تفکیک فرکانس‌های صدا تعدادشان به چند صدای محدود تقلیل پیدا کرده است که این تعداد میشوند پای ثابت نوبت شما که میتوان از آنها به عنوان موافقان همیشگی سیاست‌های BBC یاد کرد. اشکان از تهران، شما چی فکر می‌کنید در این مورد؟ اشکان در تهران
اشکان در تهران. اینها فقط تشابه اسمی نیست، همه این اشکان‌ها یک صداست. با سلام به تمام پارسی زبانان، سلام به سیاوش عزیز، با سلام به تمام پارسی زبانان، با سلام به سیاوش عزیز. اما فقط این اشکان نیست که در برنامه‌های مختلف سهم دارند. امثال او باز هم هستن، مثل سیامک. سیامک سلام به شما. سلام سیاوش. ببینید من یه عرضی دارم. سیامک عزیز موافق هستی؟ عباد سلام به شما. خب سلام عرض می‌کنم خدمت شما. درود بر شما. اما همین تحقیق نشان می‌دهد که از هر 100 فرد داوطلب که به صورت مستمر در چند روز برای ثبت نام اقدام کرده‌اند، فقط 2 نفر موفق به عبور از مکانیزم ثبت نام شدند. پس فرضیه شانس و اقبال را باید 0 قرار دهیم. قضیه از این هم جالبتر می شود و این تعداد ثابت حتی حاضر می شوند در پوشش‌های دیگر هم ایفای نقش کنند، یعنی دروغی بزرگتر. فردی به نام محسن از ترکیه درباره موضوع روز برنامه نظرات همسو با BBC اش را مطرح می کند و 3 روز بعد همین فرکانس صدا با نام شهرام از کرج بازی رسانه‌ای این شبکه را بازیگری می کند. آقای اردلان، من میخواستم از یه موضوع از یه دیدگاه دیگه مسئله بررسی کنم. اینه که مسلمان خدمت شما هموطنان عزیزم قبل از اونم پرده جواب دارم این پرسشتون. اما این یک شباهت صوتی نبود، بلکه هر دو نام پس از بررسی فرکانس صدا مشخص می شود که صاحبشان یکی است. نکته دیگر این که این یک استثناء در نوبت شما به شمار نمی رود و یک رویه متداول است. اما بازیگری این تعداد محدود در برنامه نوبت شما را به راحتی می توانید در این راستی آزمایی رسانه‌ای دریافت کنید. بهنام از دماوند در نقش شماره 1. الان من دوباره سلام از مسئله ممنون از اینکه ارتباط این مقدار بهتر. حالا همان صدا یعنی بهنام می شود کاوه از تهران. هدف یکی از مطالبتون در دست از منشور پیشنهادیتون اومده و مجددا بهنام که نام کاوه به خود گرفته بود، نقاب الیاس از شیراز بر تصویر پنهان خود می‌زند. این همون انتخاباتی هست. الو. یا در این نمونه که منصور از ایران با منصور که خودش اومد قبل از اینکه من اشاره بکنم. چندی بعد می شود محمد رضا از لندن. ما باید در نظر بگیریم که و یک بار هم با نام سیامک از بیرمنگام تغییر هویت می‌دهد. سیامک در بیرمنگهام سخن آخر رو به شما میسپارم، بفرمایید. عرضم به حضورتون یه ضرب المثل قدیمی از این موارد باز هم هستند. آیا وقت دارید؟ شاید این سوال مطرح شود که BBC از کجا باید بداند که این افراد متعلق به چه موقعیت جغرافیایی هستند؟ پاسخ این سوال را اپراتور ثبت نام BBC میدهد. تونم توی برنامه امروز شرکت کنم؟ شما تماستون لطفاً 0519. بله، آنها هستند که اگر قرار بر تماس باشد با افراد تماس میگیرند. حالا شاید راحت‌تر بتوان ارتباط افراد پای ثابت نوبت شما را با BBC دریافت کرد. به نظر شما نام نوبت BBC به جای نوبت شما سزاوارتر نیست؟ قضاوت با شما.